بسم الله الرحمن الرحیم. با عرض سلام وقت بخیر دکتر صاحب گرامی. من دکتر محمد منیر کامران هستم، عضو کادری دپارتمنت انستزی پوهنتون علوم طبی کابل. به ادامه درس‌های گذشته امروز می‌خوایم که در مورد یک گروپ دیگه از دواهای انستزی که به نام Inhalational Anesthetics یا ادویه انستزی انشاقی یا انستتیک های انشاقی یاد میشه صحبت کنیم. دکتر سبا قسمی که از درس قبلی باید دارین، ما یک تصنیف و یا کلاسیفیکیشن ادویه مورد استعمال در انستزی را انجام دادیم و گفتیم که تمام دواهایی که در انستزی مورد استعمال قرار میگیره میتونه به دو گروپ ادویه لوکال یا موضعی و ادویه که در جنرال انستزی یا انستزی عمومی استفاده میشه تقسیم شود. ادویه لوکال هم به نوبه خود به گروپ استر و اماید تقسیم میشد و ادویه که در انستزی عمومی استفاده میشه هم به دو گروپ داخل واردی یا اینتراوینوس و انشاقی یا اینهیلیشنال تقسیم میشد. در درس قبلی ما در مورد گروپ اول دواهای انستزی عمومی یعنی گروپ ادویه داخل واردی استفاده کردیم و در مورد عمده‌ترین دواها که شامل پروپوفول و تیوپنتال و کتامین و ای دواها میشد صحبت کردیم. امروز میخوایم دکتر ثبات در مورد دومین گروپ دواهای انستزی که در انستزی جنرال استفاده میشه صحبت کنم و عبارت از دواهای انستتیک انشاقی می باشه. در درس امروز دکتر صاحب با شما مشخصا در مورد هالوتان صحبت میکنیم، در مورد ایزوفلوران، در مورد سیوفلوران، دیسفلوران و نایترس اکساید. اینمی دواها از جمله دواهای انستتیک انشاقی می باشند و اینا دواهایی هستند که در انستزی از طریق انشاق یا از طریق سیستم تنفسی به مریض تطبیق میشه. خب قبل از اینکه مشخصا بحث خود در مورد هالوتان شروع کنیم، یک دو موضوع را میخواستم که ذکر کنم. اولین موضوع است که دکتر سبا و شما باید تفاوت بین کلمه inhalational و volatile را بفهمیم، به خاطر از که امکان داره بعضی دکتر سبا در رفرنس ها مطالعه کنن در اونجا کلمه volatile هم بعضا استفاده میشه برای ای دواهایی که قبلا نام گرفتیم مانند ایزوفلوران و سیوفلوران. دکتر سبا تفاوت بین کلمه inhalational و volatile VOLATILE دیست که inhalational به معنای انشاقی، یعنی هر دوایی که از طریق تنفسی و تطبیق میشه و مریض رو انشاق میکنه ایره به نام inhalational یاد میکنه. ولی volatile دکتر سبا به معنای تبخیر شونده می باشه. دواهای volatile به دواهای گفته میشه که معمولا به شکل مایع قرار داره ولی با آسانی قابل تبخیر می باشه و معمولا برای استفاده از را در انستزی نیاز به تبخیر کننده ها یا ویپورایزر ها در ماشین انستزی می باشه. بنابراین رو ما باید داشته باشیم. خب یک گپ دومی است که دکتر سبا معمولا در مورد دوز دواهای انستتیک انشاقی واحدی که معمولا به کار میره و عبارت از مک می باشه یا MAC. مک مخفف Minimum Alveolar Concentration می باشد. مینیمم حد اقلی، alveolar سنخی یا الویولی و concentration هم غلظت میگه. مک یا مینیمم alveolar concentration یا غلظت حد اقلی الویولی یا سنخی عبارت از اون مقدار دوای است دکتر سبا در داخل اسناخ می باشه که سبب با وجود آمدن بیهوشی یا انستزی کافی نزد 50% مریضا در وقت شق عملیات میشه.
یعنی در صورتی که اونم مقدار دوای انستیک انشاقی در داخل اسناخ موجود باشه 50% مریضا در وقت اجرای شق جراحی بدون حرکت باقی میمونن. این مک دکتر صبا معمولا به فیصدی حجم ارائه میشه و در سلایدهای بعدی وقتی که ما در مورد دوز ای دواهای انستیک صحبت میکنیم از همین مک استفاده میکنیم. بنان مک باید داشته باشن. خب اولین دوایی که میخوایم در مورد صحبت کنیم عبارت از هالوتان میباشه. دکتر صبا هالوتان یک مایع بدون رنگ و دارای بوی مطبوع میباشه و یه دکتر صبا یک هایدروکربنی هالوجندار میباشه و در حقیقت به شکل مایع است که در وقت برای منظور استفاده از هالوتان در انستزی نیاز به وپرایزر یا تبخیر کننده میباشه. یا به عبارت دیگه فهمیتونیم که هالوتان از جمله دواهای انستیک ولاتایل یا تبخیر شونده میباشه. خب دکتر صبا موضوع دیگه در مورد هالوتان است که چون هالوتان در صورتی که در معرض نور قرار بگیره، در معرض روشنی و نور قرار بگیره خاصیت خود از دست میده. بنان هالوتان در داخل بوتل های رنگه و با اضافه نمودن 0.01% تایمول و دور از نور آفتاب و دور از حرارت نگهداری میشه. این موضوع را باید داشته باشیم. قسمی که شما در تصویر میبینید دکتر صبا این بوتل حاوی هالوتان میباشه، بوتل رنگ است و این باید به دور از حرارت و دور از روشنایی و معمولا در اینجا تایمول هم اضافه میشه تا که هالوتان ثابت بمانه و قابل استفاده باشه. خب موضوع دیگه است که دکتر صبا هالوتان معمولا بدون غیر مخرش می باشه و همچنان دارای یک بوی مطبوع در زمان اندکشن انستزی است. به منظور استفاده از هالوتان در اندکشن انستزی نیاز به وپرایزر یا تبخیر کننده در ماشین انستزی می باشه. خب موضوع دیگه دکتر صبا است که وقتی که هالوتان ما به مریض تطبیق میکنیم کدام تاثیرات بالای سیستم های بدن مریض داره. این تاثیرات ما باید داشته باشیم دکتر صبا. اولین گپش این است که دکتر صبا هالوتان سبب ریلکسیشن یا استرخای عضلات پیش مریض میشه و یکی از نتایج گپ است که اونمو عضلات ملسه یا سموت مسل که در اطراف برونکای یا در اطراف قصبات موجود است اونمو عضلات هم معروض به استرخا میشه. وقتی که عضلات ملسه اطراف برونکای یا قصبات استرخا کنه دکتر صبا این سبب توسع قصبات یا برونکو دایلیشن میشه. بنان یک از تاثیرات هالوتان نیمیسته که سبب توسع قصبات در سیستم تنفسی میشه. موضوع دیگه است که دکتر صبا هالوتان در سیستم تنفسی سبب افزایش ریت تنفسی میشه. ریت تنفسی را افزایش میده و این وابسته به دوز میباشه، دوز دیپندنت. معنیش است که هر چقدر دوز هالوتان بیشتر باشه به همون پیمانه ریت تنفسی را هم افزایش میده. دوم تایدال والیوم کاهش میده دکتر صبا که هم وابسته به دوزش است. مایوکاردال کانتراکتیلیتی یا تقلصیت مایوکارد یا عضله قلب را کاهش میده. یعنی تاثیرات هالوتان بالای سیستم قلبی و است که تقلصیت مایوکارد کاهش میده یک گپ. و دوم دکتر صبا این سبب کاهش CO یا کاردیاک اوتپوت یا دهانه قلبی و همچنین سبب کاهش SVR یا سیستمیک واسکولار رزिस्टنس یا مقاومت اوعیه محیطی میشه. خب وقتی که هالوتان به مریض تطبیق میکنیم هم دهانه قلبی کاهش پیدا میکنه و هم مقاومت اوعیه محیطی یا سیستمیک واسکولار رزिस्टنس پیش مریض کاهش پیدا میکنه و وقتی که SVR پیش مریض کاهش پیدا کنه این سبب وازو دایلیشن یا توسع اوعیه محیطی میشه که در کل دکتر صبا SVR کاردیاک اوتپوت و وازو دایلیشن در صورتی که کاردیاک اوتپوت و SVR کاهش پیدا کنه و وازو دایلیشن پیش مریض به وجود بیاد کل از اینا سبب تفریط فشار خون یا پایین آمدن فشار خون پیش مریض میشه.
پس اگه به صورت خلاصه بگیم که هالوتان سبب پایین آمدن فشار خون پیش مریض میشه. دیگه چه تاثیر داره اول سیستم قلبی های سبب برادیکاردیا پیش مریض میشه. برادیکاردیا یعنی نبض مریض یا تعداد ضربان قلب هم پیش مریض کاهش پیدا میکنه. موضوع دیگه است که دکتر سبا در صورتی که هالوتان پیش مریض استفاده میشه، هالوتان مایوکاردیوم یا عضله قلب را در مقابل کاتیکولامین ها فوق العاده حساس میسازه. معنیش است که در صورتی که یک کاتیکولامین مثلا اپینفرین به پیمانه بسیار کم با دوز بسیار کم پیش مریض استفاده شود، تاثیرات از بسیار زیاد می باشه بالای عضله قلب، چون عضله قلب در اثر استفاده هالوتان در مقابل کاتیکولامین ها مانند اپینفرین حساسیتش زیاد میشه. این موضوع را هم ما باید داشته باشیم که میتونه سبب اریتمی ها پیش مریض شود. خب دیگه تاثیر هالوتان چی است؟ معمولا هالوتان PaCO2 یا فشار کربن دی اکساید در خون شریانی را افزایش میده. این موضوع را هم ما باید داشته باشیم. خب دیگه تاثیراتش چی است؟ قسمی که پیشتر گفتیم هالوتان سبب استرخا یا ریلکسیشن عضلات میشه. خب یکی از عضلاتی که هالوتان سبب استرخایش میشه عبارت از عضله رحم میباشه. این موضوع را هم ما باید داشته باشیم که نزد خانم ها مخصوصا خانم هایی که حمل داره هالوتان میتونه که عضلات رحم را به استرخا یا ریلکسیشن معرض بسازه. تاثیرات هالوتان بالای سیستم GI یا گاسترو انتستینال یا معده معایی یا هضمی چی است؟ inhibits GI motility. معمولا هالوتان حرکات اشتداری سیستم هضمی را نحیه میکنه که را هم ما باید داشته باشیم. دیگه چه تاثیر داره دکتر سبا؟ increases risk of PONV. PONV چی است؟ post بعد از operative عملیات، N nausea دلبدی، V vomiting استفراغ. یعنی هالوتان پیش مریض ریسک یا خطر دلبدی و استفراغات بعد از عملیات افزایش میده. در صورتی که پیش مریض هالوتان استفاده میشه مریض میتونه بعد از عملیات دلبدی و استفراغات داشته باشه. PONV یا post operative nausea and vomiting یا دلبدی و استفراغات بعد از عملیات است. یک موضوع بسیار مهم دیگه است که دکتر سبا هالوتان در صورتی که پیش مریض استفاده شود به طور قابل ملاحظه سبب اختلال در سیستم کبدی میشه. یعنی عملکرد و وظیفه کبد را فوق العاده مختل میسازه که باید داشته باشیم، مخصوصا نزد مریضایی که مشکلات کبدی پیششان موجود است باید هالوتان و بسیار احتیاط پیششان تطبیق شود. دیگه تاثیرش است پست اپراتیو شیورینگ است که معمولا مریضایی که هالوتان پیششان استفاده میشه بعد از عملیات شیورینگ یا لرزه پیششان به وجود میاد. این هم باید داشته باشیم. تاثیرات هالوتان بالای سیستم CNS یا سیستم عصب مرکزی چی است؟ هم CBF و هم ICP را هر دویش افزایش میده. CBF چی است دکتر سبا؟ Cerebral Blood Flow یعنی جریان خون در سیستم مغز چی میکنه؟ افزایش میده و همچنان intracranial pressure یا فشار داخل قهوه این را هم افزایش میده. این را هم باید داشته باشیم. و بالاخره گپ آخری است که هالوتان میتونه که malignant hyperthermia یا هایپرترمی خبیث را پیش مریضان تحریک کنه و به وجود بیاره. این تاثیرات هالوتان بالای سیستم های مختلف بدن بود. حال یاد بگیریم دکتر صبح که هالوتان به کدام دوز پیش مریض باید استفاده شود. من قسمی که پیشتر گفتم دکتر صبح به منظور اندازه نمودن دوز دواهای انستتیک انشاقی از مک استفاده میشه. مک یا مینیمم الویولار کانسنتریشن. در صورتی که هالوتان پیش مریض استفاده میشه پیش مریضای کاهل یا ادولت مک 0.75% استفاده میشه و نزد اطفال مک 0.7 الی 1% باید استفاده شود. خب دکتر سبا به منظور اندازه‌گیری دقیق مک
نیاز به مانیتورهای یا وسایل مشخص و پیشرفته است که این وسایل میتونه که غلظت دوای انستیک انشاقی را در داخل الویول ها اندازه گیری کنه که متاسفانه در اینجا ما دسترسی به این نداریم. بنابراین یک گپ بسیار مهم است که در عدم موجودیت یا در نبود مانیتورهای مناسب کنترل غلظت، انستزیولوژ باید از روی علائم کلینیکی عمق انستزی را پیش مریض بررسی کنه. یعنی نظر آیا ای که مریض انستزی کافی گرفته یا نگرفته، این انستزیولوژ باید نظر به علائم کلینیکی پیش مریض بررسی کنه در صورتی که مانیتورها نباشه. ساید افکتس یا عوارض جانبی هالوتان چی هست؟ یکیش چی است دکتر صاحب؟ هالوتان associated hepatic dysfunction یا اختلال در عملکرد سیستم کبدی وابسته به هالوتان است که معمولا در صورتی که پیش مریض هایپوکسیمیا هم با وجود بیه این شدیدتر میشه. بنابراین دکتر صاحب باید داشته باشیم که مریضایی که پیش از عملیات تشوشات کبدی پیششون موجود است، فوق العاده ریسک از این پیششان بالاست که هالوتان میتونه که اینمی تشوشات کبدی را پیششان زیادتر بسازه. بنابراین رو باید داشته باشیم. دیگر دکتر صاحب هالوتان هپاتیتس است، مخصوصا در صورتی که هالوتان به فواصل کمتر به صورت متکرر پیش مریض استفاده شود میتونه که سبب هپاتیتس پیش مریض شود. بنابراین رو ما هم همیشه باید داشته باشیم. کانتراندیکیشنز یا مزاد استدبابات هالوتان چی است؟ هالوتان در کدام حالات نباید استفاده شود؟ اول هپاتیتس، در صورتی که مریض هپاتیتس یا التهاب حجرات کبدی پیش موجود باشه، هالوتان نزدش مزاد استدباب است و نباید استفاده شود، به خاطر از اینکه خود هالوتان میتونه که اینمی هپاتیتس را تشدید کنه. دیگه دکتر صاحب مریضایی که فامیلی هیستوری اف مالیگننت هایپرترمیا داره، مریضایی که تاریخچه فامیلی هایپرترمی خبیث پیششان موجود باشه، اینا مستعد به این هستند که در صورتی که هالوتان پیششان موجود باشه امکان داره که این مالیگننت هایپرترمیا پیش از اینا هم وجود بیاید. بنابراین نزد این مریضا هالوتان مزاد استدباب است و نباید استفاده شود. دیگه نزد مریضایی که تضیق دستام میترال و ابهر پیششان موجود است، پیش از اینا دکتر صاحب اینا هالوتان را درست تحمل نمیتونه، بنابراین پیش این مریضا باید با احتیاط تطبیق شود. و موضوع دیگه است که در دو مورد باید احتیاط را رعایت کنیم. یکی در مریضان ولادی فوق العاده مهم است دکتر صاحب، باید که هالوتان با احتیاط زیاد پیش مریضای ولادی استفاده شود. این موضوع رو باید داشته باشیم. دلیلش هم است که هالوتان سبب استرخای رحم عضلات رحمی پیش مریض می شود. در صورتی که استرخای عضلات رحمی پیش مریض موجود باشه این میتونه که چانس خونریزی های وافر را پیش مریض وجود بیاره و توقف خونریزی ها را پیش مریض به تعویق میندازه. و دیگه دکتر صاحب در استعمال اینوتروپیک ها مثل اپینفرین باید احتیاط صورت بگیره، به خاطر اینکه قسمی که بیشتر گفتیم یک از تاثیرات هالوتان نمیست که عضلات قلب را در مقابل اپینفرین و سایر کاتکولامین ها فوق العاده حساس میسازه. بنابراین در صورتی که دوزای زیادتر اپینفرین پیش مریض استفاده شود، یعنی این دوزای زیادتر میتونه که سبب اختلالات فوق العاده وخیم قلبی و عایی پیش مریض شود. دومین دوای انستتیک انشاقی و یا تبخیر شونده و یا ولاتایل که میخوایم در موردش صحبت کنیم و ایزوفلوران میباشه. قسمی که شما در تصویر هم اینجا میبینین ایزوفلوران هم میخوایم در موردش صحبت کنیم. ایزوفلوران هم دکتر صاحب به شکل مایع موجود است در داخل بوتلا و مایع یک مایع مفید است، تبخیر شونده است. این مایع دکتر صاحب شفاف است، بدون رنگ است و هالوژندار است ولی بوی تیز داره. در صورتی که شما ایزوفلوران استشمام کنین داره یک بوی تیز می باشه. در غلظت های کلینیکی غیر قابل احتراق می باشه و غیر قابل انفجار می باشه.
چون ایزوفلوران سبب تخریش طرق تنفسی علوی و سبب لارینگوسپازم پیش مریض میشه، بنان به منظور اندکشن انستزی مطلوب نیست که معمولا استفاده نمیشه. چون در وقت اندکشن دکتر صبح مریض بیدار است. وقتی که ما ایزوفلوران پیش مریض تطبیق کنیم، این فوق العاده مخرش می باشه، میتونه که سبب لارینگوسپازم پیش مریض ها شود، بنابراین در اندکشن معمولا از استفاده نمیشه و صرف به منظور ادامه انستزی یا مینتیننس انستزی بعد از اینکه اندکشن توسط دواهای آیوی یا داخل وردی صورت گرفت، بعد از او ایزوفلوران میتونه که به منظور ادامه انستزی پیش مریض ها استفاده شود. تاثیرات ایزوفلوران چی است دکتر صبا؟ یکی دیپریشن آف ونتیلیشن، یعنی سبب انحطاط تهویه پیش مریض میشه. این وابسته به دوز می باشه. دوز دیپندنت. معنی دوز دیپندنت نیست دکتر صبا که هر چقدر دوز ایزوفلوران بیشتر باشه به همون پیمانه زیادتر سبب انحطاط ونتیلیشن پیش مریض میشه. این هم دکتر صبا مثل هالوتان سبب مسل ریلکسیشن یا استرخای عضلی میشه و همچنان انتقال سیاله از عصب به عضله را هم چی میکنه؟ سبب انحطاط از این میشه، بلاک میکنه. سبب استرخای عضلات رحمی میشه، یوترین ریلکسیشن. همچنان سبب برونکودایلیشن یا توسط قصبات میشه و از طریق کاهش SVR یا سیستمیک واسکولار رزिस्टنس یا مقاومت هویه محیطی سبب کاهش مپ میشه. مپ پیش مریض کاهش میده. مپ چی است دکتر صبا؟ مین آرتریال پرشر یا فشار اوسط شریانی می باشه. برن این فشار مریض چی میکنه؟ کاهش میده. دیگه دکتر صبا ایزوفلوران دارای نگاتیو اینوتروپیک افکتس یا تاثیرات اینوتروپیک منفی است. معنیش است که تقلصیت میوکارد کاهش میده و همچنان سبب برادیکاردی پیش مریض میشه. نسبت به هالوتان کمتر سبب حساس نمودن مایوکارد یا عضله قلبی در مقابل اپینفرین میشه و بالاخره مانند هالوتان ایزوفلوران هم میتونه که مالیگنین هایپرترمی یا هایپرترمی خبیث پیش مریضا چی کنه؟ تحریک کنه. دوزش هم به اساس مک است دکتر صبح، مثل که پیشتر گفتم در مریضای کاهل از مک 1.2% پیششون استفاده میشه و در اطفال از 1.5 الی 1.8%. و باز هم میگیم که در عدم موجودیت مانیتورهای مناسب برای اندازه‌گیری مک باید انستزیولوگ از علائم کلینیکی پیش مریض به منظور بررسی عمق انستزی استفاده کنه. خب ساید افکتس اند کانتراندیکیشنز، عوارض جانبی و مزاد استدبابات ایزوفلوران چی هست؟ اولیش پرسونال یا فامیلی هیستوری اف ایمیج، مریضایی که خودش را سابق مالیگنین هایپرترمی داشته یا هایپرترمی خبیث یا یک از اعضای فامیلشان مالیگنین هایپرترمی خبیث سابق داشته باشه. پیش از اینا دکتر صبا کانتراندیکیتد یا مزاد استدباب باشه. دیگه دکتر صبا مریضایی که تضیق دستم میترال و ابهر داشته باشه، اینا ایزوفلوران خوب تحمل نمیتونن، بنابراین پیش از اینا به احتیاط باید صورت بگیره. تمام پروسیجرهای عملیاتی که بالای رحم صورت میگیره پیش از این مریضان دکتر صبا باید با احتیاط ایزوفلوران تطبیق شود، بخاطر از اینکه پیشتر گفتیم که ایزوفلوران مانند هالوتان سبب استرخای عضلات رحمی میشه. بنابراین موضوع را همیشه باید داشته باشیم. و همچنان ایزوفلوران میتونه که از پلاسنتا عبور کنه و این موضوع مخصوصا در صورتی که نیاز است که ایزوفلوران نزد خانم های حامله است تطبیق شود، نزد مریضان ولادی باید این موضوع را همیشه باید داشته باشیم که میتونه از پلاسنتا عبور کنه و در صورتی که به دوزای بلند باشه میتونه که سبب انحطاط نوزاد هم شود. دیگه دوایی که میخوایم در موردش صحبت کنیم سیوفلوران است دکتر زبا. سیوفلوران هم از جمله همی دواهای انستتیکی ولاتایل یا تبخیر شونده است، یک مایه مفید است. این دکتر صبا یک انستتیکی ولاتایل یا تبخیر شونده قوی و فست اکتینگ دارای تاثیر سریع می باشه، یعنی تاثیرات بسیار سریع شروع میشه و یک دوای بسیار قوی است. دارای بوی مطبوع می باشه، در غلظت های کلینیکی غیر قابل احتراق است و
سبب تخریش طرق تنفسی علوی نمیشه، نان ایریتنت یا غیر مخرش می باشه. و سیوفلوران هم در بوتل های مخصوص آلومینیوم استفاده میشه، بخاطر از که در صورتی که سیوفلوران در بوتل های شیشه ای استفاده شود، این میتونه که سبب تخریب جدار شیشه شود. بنان این موضوع باید داشته باشیم که به منظور محافظت سیوفلوران اینا در داخل بوتل های آلومینیوم استفاده میشه. خب این تصویر سیوفلوران است دکتر صبا. تاثیراتش بالای عضویت چی است؟ rapid onset of action, excretion in recovery, low solubility in blood. چون سیوفلوران نسبت به سایر دواهایی که تا به حال در موردش صحبت کردیم در خون انحلالیتش پایین تر می باشه، به همین خاطر دکتر صبا شروع تاثیر سیوفلوران فوق العاده سریع است، اطراحش هم سریع می باشه و ریکاوری از انستزی توسط سیوفلوران هم سریع تر می باشه نسبت به ایزوفلوران و نسبت به هالوتان. چون سبب مسل ریلکسیشن یا استرخای عضلی می بشه، بنان استرخای عضلات ملسه قصبات سبب برونکودایلیشن یا توسعه قصبات پیش مریض میشه. سیوفلوران هم دکتر صبا سبب انحطاط تنفس پیش مریض میشه که پیش مریض تنفس سطحی و سریع به وجود میاد. Dose related reduction in SVR, myocardial contractility and NAP. تأثیرات سیوفلوران بالای سیستم قلبی وایی چی است؟ SVR را کاهش میده، Systemic Vascular Resistance یا مقاومت اوعیه محیطی را کاهش میده دکتر صبا، تقلصیت میوکارد هم کاهش میده و مپ یا مین آرتریال پرشر یا فشار اوسط شریانی را هر سه‌اش کاهش میده، هم SVR را، هم مایوکاردیال کنترکتیلیتی یا تقلصیت میوکارد و هم مپ پیش مریض چی میکنه؟ کاهش میده. خب دیگه چی هست دکتر صبا؟ No sensitization of myocardium to epinephrine. برخلاف هالوتان و ایزوفلوران، ای مایوکاردیوم یا عضلات قلب را در مقابل اپینفرین حساس نمیسازه و هارت ریت یا ریت قلب دکتر صبا نسبت به ایزوفلوران کمتر بالای ریت قلبی نسبت به ایزوفلوران تاثیر داره. بنابراین تاثیرات سیوفلوران نسبت به ایزوفلوران بالای ریت قلب کمتر می باشه. دیگه چی از دکتر صبا؟ سیوفلوران در کبد به استقلاب میرسه و یکی از متابولیت هایی که در اثر استقلاب سیوفلوران در کبد به وجود میاد او فلوراید است. بنان فلوراید آزاد در خون سطحش زیاد میشه که موضوع را باید داشته باشیم. سیوفلوران هم میتونه که مالیگننت هایپرترمیا یا هایپرتنمی خبیث پیش مریضا به وجود بیاره، سبب استرخای عضلات رحمی میشه و ریسک خطر دلبدی و استفراغات بعد از عملیات را هم پیش مریضا افزایش میده. دوزش نزد کاهلا از مک 2% و نزد اطفال از مک 2.5 الی 3.2% استفاده میشه و در صورتی که مانیتورهای مخصوص اندازه‌گیری مک سیوفلوران پیش مریضا موجود باشه، انستزیولوگ باید نظر به علائم کلینیکی عمق انستزی را پیش مریضا بررسی کنه و قضاوت کنه. Side effects and contraindications عوارض جانبی و تاثیرات و مزاد استدباباتش است. باز هم دکتر صبا تاریخچه فامیلی یا شخصی هایپرترمی خبیث است. تضییق دستان میترال و ابهر پیش مریض است که نزد از این مریضا باید با احتیاط تطبیق شود. تمام پروسیجرهای عملیاتی برای عضله بالای رحم که صورت میگیره تا اینجا هم باید احتیاط صورت بگیره، به خاطر از که سیوفلوران هم سبب استرخای عضلات رحمی میشه. میتونه که در جریان سزارین سکشن از پلاسنتا عبور کنه و سبب انحطاط نوزاد شود به دوزای بلند. بنان در این حالت هم باید احتیاط صورت بگیره و باید داشته باشم دکتر صبا که سیوفلوران باید به مدت طولانی همراه با سودالایم و بارالایم استفاده نشود، مخصوصا در سیستم تنفسی مداربسته انستزی باید استفاده نشود. دوای دیگه که در موردش میخوایم صحبت کنیم دیسفلوران است. دیسفلوران هم دکتر صبا یک دوای بدون رنگ است
که باید از نور محافظت صورت بگیرد، چون در موجودیت نور خاصیت خود از دست میده. شروع تاثیرش و ختم تاثیراتش و ریکاوری از فوق العاده سریع می باشه که به دلیل انحلالیت پایین دیسفلوران در خون می باشه. به منظور تطبیق دیسفلوران دکتر صبا وپرایزرها یا تبخیر کننده های عادی نمیتونه که استفاده شود. بنابراین به منظور تطبیق دیسفلوران یک نوع مخصوص وپرایزر یا تبخیر کننده که به نام TEC6 یاد میشه و معمولا به منبع برق وصل میشه نیاز است تا دیسفلوران پیش مریض بتونه که تطبیق شود. و این هم معمولا به منظور ادامه انستزی پیش مریض استفاده میشه. در اندکشن پیش مریض استفاده نمیشه به خاطر از که سبب تخریش طرق تنفسی علوی میشه و به طرق تنفسی مریض مخرش میباشه. تاثیرات سیستمیکش چی هست؟ دوز دیپندنت رسپیراتوری دیپرشن سبب انحطاط تنفسی پیش مریض میشه که وابسته به دوز است. هر چقدر که دوز دوا پیش مریض زیادتر باشه به همون پیمانه تنفس مریض به انحطاط دچار میسازه. دیگه در شروع میتونه که سبب سرفه، سبب توقف تنفسی و همچنان سبب لارینگوسپازم یا اسپازم حنجره یا گرفتگی حنجره پیش مریض شود. دیگه دوز related reduction in SVR myocardial contractility in MAP سبب کاهش مقاومت هوایی محیطی، تقلصیت مایوکارد و همچنان فشار اوسط شریانی یا مپ میشه. دوز دیپندنت مثلا لاکسیشن سبب استرخای عضلی میشه، سبب استرخای رحم میشه، خطرات دلبدی و استفراغات بعد از عملیات افزایش میده و مالیگنین هایپرترمیا یا هایپرترمی خبیث هم پیش مریضا تحریک میکنه. دوزش نزد کاهلا از مک 6% و نزد اطفال از مک 7% استفاده میشه و عوارض جانبی و مزاد استنباباتش ما تقریبا مانند مشابه دواهای قبل در موردش صحبت کردیم. تاریخچه شخصی و فامیلی هایپرترمی خبیث است. تضیق دستام میترال و ابهر است. در صورتی که پروسیجر عملیات بالای رحم صورت میگیره اینجا باید با احتیاط تطبیق شود و همچنان دیسفلوران هم میتونه که از پلاسنتا عبور کنه. خب یک موضوع رو باید دکتر صبا در مورد دواهای که تا به حال صحبت کردیم باید داشته باشیم که ریت یا سرعت تاثیر و سرعت ریکاوری از این دواها بستگی به انحلالیت دوا در خون داره. یعنی هر چقدر که دوا در خون انحلالیتش بیشتر باشه به همون اندازه شروع تاثیرش بطیء و آهسته تر می باشه و ریکاوری از این دوا هم معمولا طولانی تر می باشه و هر چقدر که انحلالیت دوا در خون کمتر باشه و پایین تر باشه به همون اندازه شروع تاثیر دوا سریعتر می باشه و ریکاوری از دوا هم زودتر می باشه. خب در اینجا دکتر صبا سالیبیلیتی یا انحلالیت دوا در خون در اینجا به صورت مقایسه‌ای گفته شده. انحلالیت هالوتان نسبت به ایزوفلوران بیشتر است در خون. انحلالیت ایزوفلوران نظر به سیوفلوران بیشتر است و انحلالیت سیوفلوران نظر به دیسفلوران بیشتر است. بنابراین دکتر صبا تاثیر چون انحلالیت هالوتان بیشتر است شروع تاثیر ازی آهسته تر می باشه، بطیء تر می باشه، دیرتر تاثیر میکنه نظر به ایزوفلوران و ایزوفلوران نظر به سیوفلوران دیرتر تاثیر میکنه و سیوفلوران نظر به دیسفلوران دیرتر تاثیر میکنه. پس سریعترین تاثیر دیسفلوران داره و سریعترین ریکاوری را هم داره و پایین ترین انحلالیت در خون را هم داره. بنابراین را همیشه ما باید داشته باشیم. و آخرین دوایی که میخوایم در موردش صحبت کنیم عبارت از نیترس اکساید است. دکتر صبا نیترس اکساید دارای بوی شیرین می باشه، یک گاز بدون رنگ و غیر مخرش است که شروع تاثیرش هم سریع می باشه به خاطر که انحلالیتش در خون کمتر است یا پایین تر است و به صورت یکجا با سایر دواهایی که قبلا در موردش صحبت کردیم در اندکشن انستزی و همچنان به منظور ادامه انستزی عمومی استفاده میشه.
موضوع دیگه است که نیترس اکساید معمولا در داخل اجواف بدن مانند جوف پلورا و جوف پریتونیم پریتون میتونه که تجمع کنه و سبب افزایش فشار و حجم در اجواف شود. نیترس اکساید معمولا بدون تغییر از طریق سیستم تنفسی دوباره اطراح میشه و معمولا در حالت لیکوید یا مایع قرار داره و در درجه حرارتی اتاق به گاز تبدیل میشه. خب تأثیرات نیترس اکساید چی هست دکتر سبا؟ بالای سیستم عصبی مرکزی، سبب افزایش سریبرال بلاد فلو یا جریان خون دماغی میشه و سبب افزایش ICP یا اینتراکرانیال پرشر میشه. دیگه دکتر سبا خطرات پست اپراتیو نازیا این وامیتینگ یا نیلبده و استفراغات بعد از عملیات پیش مرز افزایش میده و همچنان سبب افزایش فشار و حجم در فضاهای بدن که از گاز مملو باشه یا همون اجواف بدن مثلا جوف پلورا، جوف پریتون و سایر اجواف که در بدن موجود است. این اجواف میتونه که تجمع کنه و سبب افزایش فشار و حجم در اجواف شود و مستقیما سبب انحطاط مایوکارد یا عضله قلبی میشه و سبب هایپوکسیا شده میتونه. یعنی حداقل 30% اکسیژن چون نیترس اکساید اگر به تنهایی استفاده شود فوق العاده هایپوکسیا شدید پیش مریض وجود میره. بنابراین حداقل 30% اکسیژن باید استفاده شود همراه نیترس اکساید و همچنان بعد از اینکه نیترس اکساید پیش مریض قطع میشه در ختم عملیات باید به مریض اکسیژن 100% داده شود. مکش هم دکتر سبا الی 70% استفاده میشه و 30% دیگهش باید همیشه اکسیژن باشه. مزاد سبباتش هست باول ابسترکشن این نوموتوراکس، در صورتی که پیش مریض انسداد میایی موجود باشه و در صورتی که پیش مریض نوموتوراکس موجود باشه. خب نوموتوراکس دکتر سبا عبارت از تجمع هوا در جوف پلورا می باشه. بنان قسمی که پیش ما گفتیم نیترس اکساید میتونه که در جوف پلورا تجمع کنه و سبب افزایش فشار شود. در نوموتوراکس فشار جوف پلورا به دلیل موجودیت هوا پیش از پیش بلند است. بنابراین اگر نیترس اکساید هم پیش از آن استفاده شود فشار میتونه که باز هم بلند ببره و سبب اختلالات شود. دیگه دکتر سبا eye and inner ear surgical procedures یا پروسیجرهای عملیاتی بالای گوش داخلی و بالای چشم. در حالت هم نیترس اکساید مزاد سبب است و همچنان در تریمستر اول حاملگی نباید استفاده شود به خاطر از اینکه خاصیت تیراتوژنیک داره و میتونه که بالای نوزاد یا بالای جنین در حال رشد تأثیرات فوق العاده مخرب داشته باشه. خب به این ترتیب درس ما شما به پایان میرسه. به صورت خلاصه درس امروز ما شما دکتر سبا در مورد دواهای آنستتیک انشاقی بود و در درس امروزی در مورد 5 دوا صحبت کردیم. یکی هالوتان، یکی ایزوفلوران، سیوفلوران، دیسفلوران و نیترس اکساید می باشن. خب گرچه دواهای زیادی رو ما در درس امروزی صحبت کردیم دکتر سبا و این در چپترتان فکر کنم که چندین سفر در بر میگیره. بنابراین امیدوار هستم که درس براتان خسته کن نبوده باشه و مورد پسندتان واقع شده باشه. تشکر از توجهتان. از دواهای انستزی دکتر سبا یک گروه دوایی که در درس بعدی انشالله در موردش صحبت خواهیم کرد او عبارت از رخاوت دهندگان عضلی یا کیررها می باشه که در درس بعدی باز در موردش صحبت میکنیم. و من الله توفیق. خدا نگهدارتان. وقت بخیر.